بسم الله الرحمن الرحیم. با تعقیب درس‌های گذشته درس نمره هم از قسمت برنامه اکسل آغاز میکنیم. خب برای گذشته ما شما منوی دیتا رو مورد مطالعه قرار داده بودیم. درس امروزی خود از قسمت منوی ریویو آغاز میکنیم. نخست یک قسمت داریم اسپیلینگ. ما یک لغت درس میکنیم، فرض مثال ایرپلین. من نمیفهم که آیا این لغت درست است یا نیست، یعنی در اسپیل از این من شک دارم. باز بین بالای خودش کلیک میکنید در قسمت اسپیلینگ مین میگه آیا شما ایرپلین نمیخواین یا ال، یعنی با حروف که تو دی نشکی این حروف ها مطابقت داره، کدامش تو میخوایی. باز نمی ایرپلین نمیخواین که ایرپلین. باز اگه میخوایی که تبدیل شوه یا که اگه میخوایی که فرض مثال میگی نه، یعنی یک لغت از که تو باید دیگه باز هیچ وقت اشتباه، یعنی این لغت دیگه اشتباه نگی تو، باز جبرش بگو ایگنور یعنی ردش کو. اگر بین می لغت 10 کلمه دیگه هم به می شکل باشه، اگه بایم ایگنور رو تمامش چی میگن رد میکنن دیگه، باز اشتباه نمیگیره. اگه بخوایم که اد تو دیکشنری کنیم، یعنی در این دیکشنری اد کو، زمانی که ما این کلمه نشه کن در این دیکشنری هم تو باید باشه، باز چی میگن اد تو دیکشنری. اگه بخوایم که اینمی ایرپلین یا کلمه ایرپلین که من درش کنیم با ایرپلین چنج ها، باز این چنج بگویم اوکی چی شد چنج در قسمت اسپیلینگ چنج ها بینمی کلمه هر قدر کلمه که دیگه که میخوایم که بینمی ایرپلین شد چنج ها که همین چنج ها رو بگیم مکمل کل چی شد. اگه هر قدر کلمه که دنمی شید باشه کل چی میشه چنج میشه. بعد از قسمت اسپیلینگ داریم میگیم هر وقت ما به شکل ایرپلین نشیم تو به شکل اتومات با ایرپلین چیکو تبدیلش کو. باز من این قسمت آتو کارکت چک میکنیم اوکی. اینا رو که من شکلم اگه سال دیگه من نشته میکنم ال چی شد اتومات با ایرپلین چنج به خاطرش از قسمت اسپیلینگ سرچش کرده بود. بعضی قسمت اگه متن درس میکنیم در یک قسمت یک لغت هست به نام سکول. من معنی از لغت نمیفهمم، بالاش کلک میکنیم این در قسمت ریسرچ. بعض یک قسمت سکول درس میشه، وقتی که درس شد باز برش بیاین در قسمت بالاش کلک کنین. بعض کلک این در قسمت البته به انگلیسی معنیش براتون میگه یونیورسیتی کالج سمیناری و انستیتوت به شکل اینی معنی را خود سکول افاده میکنه. بعض یک قسمت داریم تیچرز. فعلا خب من اگه بالا کلیک میکنم یا بالا اگر ده کلیک میکنم ریسرچ به ما یعنی می کلمه رو در قسمت چی میگن ظاهر میسازه. باز اگه بخوایم که یک لغت یعنی به طبق دلخواه خود نشته کنم ما خمیل از اینجا هم انجام داده میتونیم، اما ما مجبور هستیم که باز پاک کنیم باز نشه کنیم. اما در تیشرت فقط بالا که کلیک کنین در اینجا میشه که لغت چی کنین درج کنین. مثلا کدام لغت میخوایم ما میخوایم مثلا بدونم که کلاس خیلی چی مونم باز انتر کنین به کلاس lesson period session lecture seminar course اینی سارا افاده میکنم. بعضی قسمت داریم ترنسلیت ترجمه کنیم کدام لغت هم یعنی میسکولو ترجمه کنیم با کدام لسان. انگلیش اصلی از یعنی از فرام یعنی از لسان انگلیسی به فرانسوی میخوایی یا به اسپانیش، فقط دو لسان اینجاست. باز اگر لسان دیگه بیشتر میخواین باز شما میتونید که سافتیرهای نرسس و بابیلون یا قسم دیگه دیکشنری ها که از باز استفاده کنید. اینا رو من میخوایم که به اسپانیشی ترجمه شده. قسمت چشتی نبرتان آمد این بود وظیفه ترنسلیت. بعضی قسمت داریم نیو کومنت. وظیفه کومنت چی هستن؟ من میخوایم که درباره احمد یک معلومات بدم. اگر من در این قسمت نشته کنم مثلا احمد این خصوصیت ها داره چی شد؟ سل نامنظم شد بشک. حالا میخوایم کنیم نه من میخوایم که یعنی در کومنتی را چی کنم جایگزین بسازم. باز به قسمت کنسل رو بگذارین بین با این نیو کومنت. بعضی هر معلوماتی که میخواید این قسمت درج کن. بعضی که درج کردی اینا رو بیا یعنی چک کن
اینال بیاد یک قسمت کنسل تا که این بانی میگه اینی معلومات درباره احمد اضافه است، میتونید که از این معلومات هم شوید مستفید شید. بالاش کلیک کن. میگه من معلومات خواندم، میخوایم که حالا میره یعنی دلیت کنم این کامنت. باز بالاش کلیک میگین این از قسمت کامنت میگین دلیت کامنت، دلیت بگین اینال کامنت از بین. بعد از یک قسمت داریم یک کامنت درج میکنیم، یک کامنت نه بلکه چندین کامنت. فعلا میریم برای هر کدام از این یعنی همون چیزایی که کامنت داره همون قسمت یک رنگ به خود گرفته که بالاش کلیک کنین براتون چی شد نشان میده. من میخوام کم زمان تمام کامنت ها رو چی کنم ببینم. باز به خاطر از اینکه بخواین همزمان تمام کامنت ها رو ببینین بیاین در قسمت شو آل کامنتس بالاش کلیک کنین، تمام کامنت ها چیز براتون به مشاهده رسید. این حالا میشه من میخوام که اینه وظیفه مزی خلاص شد، وظیفه خلاص شد. میخوام که یعنی با کامنت بعدی برم، به قسمت بگو نکست کامنت بعدی، نکست کامنت بعدی، کامنت بعدی. میخوام که بعد با کامنت قبلی بریم با ریویوز کامنت قبلی، کامنت قبلی. اگر بخوایم که تمام از بین بره میگم شو آل کامنت پس انچک آل کنسل تا در قسمت هر کامنت که بیای برات نمایش میده بشه که کنسل تا پس کنی از بین میره. ما میخوایم که همیشه اونو مثلا با اینمی کامنت مزیت سر کار دارم، اینمی کامنت باید همیشه باشه، چی کنسل ما بالاش باشه چی نباشه. باز بالاش کلیک کنیم بین یک قسمت شو هاید کامنت کلیک کنیم اونم یک کامنت براتون نشون میده. اگه بخواید که پس از بین بره پس بالا چی کلیک میکنین از بین رفت. فعلا هر اونمو سل که از خود یک کامنت داره یک رنگ هم داره، میخوایم کنیم رنگ از بین بره. باز بین یک قسمت شو انک یک کانچ کنیم باز رنگ از بین باشه باز پس چی میشه. بعد از این بود مربوطه کامنتس پروتکت شیت، پروتکت ورک بوک و شیر ورک بوک. در قسمت فایل پروتکت ورک بوک، پروتکت کرنت شیت، پروتکت ورک بوک استراکچر، ریستریکت اکسس، اد سیگنچر و مارک اس فاینال. این در یک قسمت هم مورد مطالعه قرار دادیم و در برنامه ورد هم بود که گفتیم باز در قسمت ریویو مورد مطالعه قرار میدیم. میخوایم که این شیت خود پروتکت بسازم. نخواستیم از قسمت هوم دلیت کلیر کامنتس قسمت ریویو پروتکت شیت. میخوایم که این شیت پروتکت بسازم، ما یعنی معلومات محرم مثلا باید دیگه کسی تغییر وارد کنه. من بالای پروتکت شیت کلیک میکنم. کدام چیزی را که میخوای کنی دنیمی چیزی را که میخوای در شیت یا در ورک بوک تو اجازه بدی که او از جا شوه بیا بالاش چک کن. من میگم دنیمی شیت که از یک فرد یک رو انسرت کرده بتونه باز بیا بالای رو چک کن چک. اگر نمیخوای کنم اون فعالیت انجام شه پس رنج چک. میخوایم رو و کارام ایجاد کرده بتونه اما دیگه کارا انجام داده نتونه باز چی کنم رو دیشه چک کن. در اینجا یک پسورد درج کن مثلا 1 2 3 اوکی 1 2 3 و اوکی. بعد از کوکی که نال بیاد قسمت ببین کامنت ها تمام شده غیر فعال به خاطر که ما اجازه ندادیم. در قسمت هوم بیا تمام فرمت ها چی از غیر فعال است بجز از قسمت انزرت سل هم غیر فعال است. فقط شیت رو یک رو تو اضافه کردن میتونی و از قسمت انزرت یک کالم تو اضافه کردن میتونی. اگر میخوای که رو و کالم هم بند بسازی بیاد قسمت ریویو نخواست اند پروتکت کویره کوده بتی باز بیاد قسمت پروتکت شیت میگم کالم و رو هم ایجاد کردن دارم. باز بیاد قسمت یک پسورد بتی بعضی که پسورد داری بیان در قسمت هوم با شمول تمام فرمت در قسمت انزرت بیا حال سر شیت رو و کالمش هست غیر فعال است یعنی این وظیفه. فعلا ببین من با وجود کنج ورن پسورد دادیم بازم در قسمت شیت فعال است. ما میخوایم که شیت هم لاک شه. باز بیا در قسمت ریویو پروتکت ورک بوک بالا از کلیک کو یک کد بده اوکی. اینا زمانی که در قسمت هوم بیایی
در قسمت انزر چی هست؟ همون شیت هم غیر فعال است. من میایم از قسمت ورکبوک خدا ان پروتکت میسم، میایم در قسمت هوم بالازی کلیک کنیم. تمامش فعال است. بجای چی انزر چی هست؟ غیر فعال است. به خاطر که ما از قسمت ریویره پروتکت کرده بودیم. میخوایم که پس یه ان پروتکت شد بالاش کلیک کنین، کد بدین، این یک کد است. اینا رو بین در قسمت هوم قسمت انزر این پس فعال شد. وظیفه شیت چی است؟ قسمت ریوی میایم یک بار پس فعال میسازیم. فعلا در قسمت هوم اگه ما بیاییم در قسمت انزر شیت غیر فعال است. اینا رو ما نمیتونیم که یک شیت درج کنیم، میبخشیم یک شیت ما هاید کنیم، یک رنگ بدیم، رینیم کنیم، دیلیت کنیم یا همینجا یک شیت دیگه انزرت کنیم. اگه بالای از مثبت هم ارچ کلیک کنیم شیت دیگه انزرت نمیشه، به خاطر که ما از قسمت ریوی رو چی کردیم؟ پروتکت یا قفل کردیم. میخوایم پس ان پروتکت شای بریم، پس ان پروتکت. اینا تو میتونید قسمت یک شیت هم ایجاد هم کنی، از قسمت تمامش بیا تمامش شیت فعال شد. شیر ورک بوک protect and share workbook و allow users to edit ranges. تمام اینها مربوط به نتورک میشه که در نتورک استفاده میشه. من فقط براتون یک تشریح میکنم، اما مورد استفاده زیاده شبکه هسته. شیر ورکبوک میخوایم که نمی ورکبوک خود بین یوزرها شیر کنیم، یعنی چقدر استفاده کنید دیگه که در نمی دفتر کار میکنن اونها هم باید از نمی ورکبوک ما مستفید شن. باز می بالا شیر ورکبوک کلیک میکنی، این قسمت رو چک کو، اوکی نخواست فایل تا سیو بگو دستا برام بگوان سیو. اینا رو نمی ورکبوک توی میشه که شیر شده باشه. اینا رو تو میخوای که نمی درست از اینجا آپشن هر ریزر بیاید قسمت آپشن چک کنه، یعنی میتونه کود شیر بسازه. با ما میخوایم که نمی قفل بسازه، یعنی کس نتونه یعنی ورکبوک شیر بسازه. باز می در قسمت پروتکت شیر ورکبوک sharing with خب نخواست این دیگه قسمتی رو چک میکنیم. اوکی yes protect and share. میایم در قسمت protect and share workbook sharing direct change پسورد درج میکنیم. بعد از این سیو میکنیم، مثلا به نام بوک سیو. بعد از اینکه سیو شد اینا در قسمت شیر ورکبوک بیا فعلا چی هست؟ غیر فعال است. اینا رو یوزر یا امو کسی که از این ورکبوک استفاده میکنن نمیتونه که چی بسازن؟ شیر کنه بین یوزرها. باز اگه میخواین که پس یه آپشن فعال شوه بیاین در قسمت ان پروتکت شیر ورکبوک پسورد درج کنین، اوکی یس. بعد در قسمت شیر ورکبوک بیا چی هستی؟ فعال است. allow users to edit range میگم اجازه بده چون نمی ورکبوک ما شیر است، اجازه بده استفاده کننده که اگر اونا یعنی اگر این ورکبوک ما شیر است اگر اونا دمش تغییرات میکنن تغییرات وارد میکنن به شکل اتومات در ورکبوک ما هم چی شد؟ تغییرات وارد شد. باز اگر میخواین که تگ عمل اجرا شود بیاین در قسمت allow users to edit range بالازی کلیک کنین که مربوط شبکه میشه. بعد از این قسمت ترک چینج میخوایم که نمی داکیومنت خود قسم عیار بسازم که هر کس تغییرات وارد میکنه باید ما تغییرات بتونم دیدم. بیاین در قسمت ترک چینج هایلایت چینج فعال بسازین، این هم فعال بسازین. تو یعنی بکی everyone اگر هو را فعال میسازی باز تو باید مشخص بسازی کدام یوزر. اینا رو باز اگر یعنی این قانون برای تمام تطبیق شد ایران چک کن اوکی. اینا رو بیا تغییرات رو درج کن اتوماتیک قسمت دارم ایسا چی شد آمد، یعنی به شکل یک کامنت درج شد، یعنی این تغییرات وارد شده. هر تغییرات کس وارد کنه به شکل یک کامنت چی میشه؟ اضافه میشه. میخوایی که شخص فایل تصویر میکنه برنامه رو بسته میسازه، تو پس می برنامه رو باز میکنی ورکبوکت میخوای ببینی که در نمی داکیومنت ما اینمی شخص کدام تغییرات وارد کرده. باز می در قسمت ترک چینج accept reject چینج میایی اوکی. بعد از این تغییرات اولش است میخوای قبول کنی میگی نه، تغییرات قبول نمیکنی میگی نه، میخوام رد کنم ریجکت.
اینی دیگه تغییرات است. میخوای قبول کنی بله نمی تغییرات من قبول دارم میگی accept. خب من بعد چقدر تغییراتی که هست میخوایم تمام از نمیره قبول کنم. اگه میخوای تمامش قبول کنی accept all. اگه میخوای تمامش reject کنی پس reject all بالا کلیک کن. اوکی تمام شد reject شد. با جز از اینی که تو قبل نداره select کرده. و موضوعات بیشتر تر چینج و پروتکت ورکبوک و پروتکت ورکبوک و پروتکت چیز ما در قسمت فایل ورد هم مورد مطالعه قرار داده بودیم. و ما در قسمت فایل میایم و از قسمت پروتکت ورکبوک باز هم شما یک بار تکرار میکنم. یک صفحه جدید میگیریم. من یه نخواست سیف میکنم در دسکتاپ برنامه بروکمن سیف کلوز میکنم. من فایل خدا باز میکنم. حالا که این باز کنم فایل ما چی شد باز شد. ما میخوایم که قبل از اینکه باز شوه یعنی قبل از باید از من یک پسورد بخواه. باز بخاطر که میخوایم یعنی قبل از اینکه فایلتون باز شوه پسورد بخواه این در قسمت فایل پروتکت ورکبوک انکریپت ویت پسورد بالا کلیک کنین پسورد داشت. اوکی بعد از بیاین فایل کلوز کنین و سیو بگیم داشت. اینا رو فایل باز کنین. بعد از اینکه فایل باز شد یعنی قبل از اینکه فایل اصلی شما باز شد شما چی میشه پسورد میخواین. اگر پسورد نفهمید نمیتونین که فایل ببینید چرا که بسیار معلومات محرم است. فقط از این باید بتونه که مو مدیر کمپانی از استفاده کرده بتونه اما دیگه یعنی کارمندای عادی یا معمولی نتونه از استفاده کرده بتونه. باز به خاطر پسورد میتونید پسورد دیگه قسمت درج کنین انتر کنین. چی شد فایل با شما باز شد. و در قسمت فایل مارک از فاینال پروتکت ورکبوک ریستریکت اکسس اد دیجیتال سیگنیچر با موضوعات مکملش در قسمت ورد مورد مطالعه قرار داده بودیم. و درس ما در اینجا به پایان میرسه. مطابقش انشالله روز بعدی مورد مطالعه قرار میدیم.